از خادمان حرم امام رضا هستیم. برای تصویر حساب این کسایی که از لحاظ مالی توان پرداخت حسابشون ندارن اون اومدیم. اگه کسی هست معرفی فرمایید که ما دفترتون میزنید بیارین. ما طی این 3 روزی که نیمه شبان به صورت 3 تا اکیپ بودیم، 3 تا اکیپ 3-4 نفره بودیم که حدود هولوش تقریبا 28 تا 30 منطقه رو ما رفتیم. منطقی که واقعا از لحاظ مالی استضعاف داشتن. به لطف امام رضا ما مأمور شدیم به این کار. الان هم یک مغازه معرفی کردن که این توی این محله است، افرادی هستن که توان پرداخت مالی نداریم، معرفی کردن که از بزرگان معتمدین معرفی کردن، ما داریم خدمت اونا. اینا کسایی که واقعا محتاجن، یعنی به نیمه شبشون موندن. شاید بگم الان اینا قبل از حادثه کرونا اینا به ما بدهکار بودن. همشون کارگرن. کارگر روزمزدن، فصلی ان. همه 3 تا 4 تا بچه کارگر سر گذرم است. این لوازم که برده برای خانه. خیلی از کسایی که اینطوری از بدهکارا اینا هم مال قبل از کرونا بوده. الان که دیگه کرونا اومده با این وضعیت کاری اینا اصلا واقعا توان پرداخت واقعا دیگه ندارن، چون همشون بیکار شدن. میبینن که آقا نظر داره بهشون، نگاه میکنه بهشون، میبینه که حواسش هست، به خاطر همین دلگرمتر میشن. ولی مبلغ ناچیزی باشه خوشحال میشن، واقعا خیلی خوشحال میشن. اون خوشحالی بیشتر تاثیر داره. ضمن تبریک ایام شعبانیه و نیمه شعبان، بدهی شما به این مغازه سوپرمارکت سر کوچه‌تون. بله این تصویر حساب شده آقا. این هدیه از طرف امام رضا است. خدا بدهتو بیام باشه. خدا بدهتو بیام باشه. خواهش می‌کنم. ما هم دعا کنیم. قربان شما زنده باشید. ان شاء الله هر چی بخواد امام رضا دیگه دست در نکنه. سلام ما با آقای امام رضا برسونید.